سی جونز که مادر یه دختر 9 ساله به اسم آیریسه با دخترش تو خونه‌های دولتی دارن زندگی میکنن که به خاطر پرداخت نکردن اجاره دولت خودش و دخترش رو از خونه بیرون میکنه. سریال یه جورایی داره زندگی کسایی رو توی انگلیس نشون میده که به نوعی زیر خط فقر زندگی میکنن و فیلمنامه رو هم خانم کش کاراوی نوشته که 2019 به خاطر کتاب بیوگرافی خودش به اسم اسکین استیت کلی تو انگلیس سر و صدا کرده بود که خودش یه خانواده فقیر داشته و مجبور میشه برای پول درآوردن بره و توی سالن استریپتیز کار کنه که اتفاقا تو فیلم رین داگز هم مادر آیریس این کار مجبور میشه انجام بده. خانم کاراوی توی یکی از مصاحبه‌هاش هم گفته که فقر باعث میشه آدم‌ها برای درآوردن پول دست به یه سری کارهای نابخردانه و احمقانه بزنن و ادامه میده همین موضوع میتونه باعث عوض شدن یه آدم بشه. منتها توی فیلم رین داگز این اتفاق برای مادر آیریس نمیفته چون اطرافیانش بهش اجازه نمیدن. سریال درسته که در ژانر درامه ولی پر از صحنه‌ها و دیالوگای خنده‌داره که به هیچ عنوان نباید دستش بدید.